انقلاب ریشه دشمن رو از لحاظ سیاسی در کشور کند. دشمن حالا مرتباً پاتک میکنه و در هر دفعه هم شکست میخوره. Importantly, Iran is not living up. اقدام میکند و نمیتواند به خاطر ایستادگی، به خاطر این سد محکم مردمی و ملی. این بار هم ملت با قدرت تمام با آمریکا و به انگلیس و به لندن نشین ها میگه این دفعه هم نتوانستید، باز هم نخواهید توانست. مسئولین امروز آمریکا گفتن از بیرون نمیشه با ایران دست و پنجه نرم کرد، از درون باید خرابش کنیم. یعنی همین کاری که چند ساله دارن میکنن دیگه. شبکه سازی، مزدور سازی، بعد برای مخارجش سرکیسه کردن دولت‌های وابسته بیان اینجا سراغ فلان دولت ثروتمند پولدار خلیج فارس برن سرکیسه کنن اونها رو برای اینکه بتونن مخارجشون رو اینجا و جاهای دیگه رو به راه کنن. زباله‌های فراری از ایران رو بازیافت کنند، اونا رو دوباره وارد میدان کنن اگر بشه بازیافتشون کرد. هزاران شبکه مجازی را انداختن، 10 کانال تلویزیونی به راه انداختن، کانال‌های ماهواره‌ای به راه انداختن، جوخه‌های ترور و انفجار درست کردن، به داخل مرز فرستادن. بمباران دروغ و تهمت و شایعه رو روی سر این ملت ریختن. شاید بتوانند افکار این مردم رو عوض کنند، به خصوص جوانان نورس ما رو. جوان عزیز ما، این جوانی که نه امام رو دیده، نه انقلاب رو دیده، نه دوران دفاع مقدس رو دیده، نه شهدای نامدار بزرگ ما رو دیده، برای اینکه رو ذهن این اثر بذارن. نتیجهش چی میشه؟ حججی، شهید حججی، این شهید عزیز اخیر نجف آباد، شهدای دیگری که این 2-3 روز چند نفر شهید شدن، اینا همین جوانا بودن. دخالت‌های مسئولان آمریکایی رو در این چند روز به وسیله همین شبکه‌های اینترنتی و امثال اینا بازم نتوانست. با همه این تلاش‌ها ناکام بودن. در واقع همه حرکاتی که دشمن در این 40 سال در مقابل ما انجام داده است پاتک انقلابه.